گر حیات ابد همی خواهی، خیز و با عشق جوی همراهی. رو دم از عشق زن که کار این است، رهروان را بهین شعار این است. به زبان سر عشق نتوان گفت، آنچنان در بگفت نتوان سفت. هرچه گویی گر آنچنان باشد، صفت عشق غیر از آن باشد. عشق را عین و شین و قاف مدان، بلکه سریست در سه حرف نهان. سخن سر عشق کار دل است، عشق پیرایه و شعار دل است. عاشقی قصه و حکایت نیست، عشق بازی در این ولایت نیست. عالم عشق عالم دگر است، پایه عشق از این بلند تر است. کی به هر مسکنی کند منزل، تا بود میل او به عالم گل. عشق در هر وطن فرو ناید، حجره خاص عشق دل باید. مرکب عشق سخت تیز رواست، هر زمانی یش منزلی ز نو است. هر که با عشق هم نوان باشد، منزلش زان سوی جهان باشد. دل که از بوی عشق بی رنگ است، نه دل است آن که پاره سنگ است. به زبان قال و قیل عشق مگوی، خیز و دل را به آب صدق بشوی. دل ز خبث هوا نمازی کن، چون شدی پاک عشق بازی کن. عشق بازی است و عشق بازی نیست، هوسی بزان عشق بازی نیست.